الو، آزرا چطوره؟ خیلی ناراحتش کردم. عوض کرد. اگه چیزیش بشه یادت باشه غیر از پشیمونی هیچی برامون نمیمونه. چرا پشیمون بشیم عزیزم؟ مگه ما چی کار کردیم؟ اگه اون تحمل عشق ما رو نداره تقصیر ما چیه؟ خواهش کردم، بهت گفتم وایسا صبر کن. اگه میخواستیم میتونستیم یواش یواش به آزرا در مورد ازدواج بگیم. ببین، اگه خدا بخواد کاملا خوب میشه. باشه بعدم بهت زنگ میزنم.